دهم می اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان محمد اشرف غنی برخیه اظهار تسلی ارسال نمودند که در آن آمده است. جلالت مآب خبری به هلاکت رسیدن و جراحت برداشتن تعداد زیادی مردم آسایشته با شمول دختران نورس در نتیجه حمله مدهش و رذیلانه تروریستان در قسم غربی کابل باعث اندوه عمیق و نفرت به اندازه ما گردید. چنین عمل خشونت‌آمیز ظالمانه و مرگبار که نیروهای اهریمن در روزهای اخیر ماه شریف رمضان به آن دست زدن نبخشیدنی است. ما همه گونه ظهورات تروریسم و افراطگرایی را قطعاً محکوم نموده باز هم ضرورت به تأخیر تقویت مبارزه به امان را با این خطرهای گلوبالی دوران معاصر تأکید می‌نماییم. در این روزهای متنبار تسلیات و همدردی صمیمی خود و مردم تاجیکستان را به نزدیکان و پیوندان قربان شدگان همچنین به تمام مردم برادر افغانستان اظهار نموده از درگاه خداوند متعال شفای کامل همه آسیب دیدگان را مسئلت دارم.